آرتیفیوس فیلسوف نامدار هرمسی ابزار کابالیستی به نام مغناطیس اختراع کرده بود که گفته میشد حاله یا روح یا نیروی حیات رو از بدن مردان جوان جذب میکنه و جوهره حیاتی رو از طریق دم، تراوش یا دیگر روش‌ها در بدن سالخورده خودش متمرکز میکنه. در حالی که این موضوع در نگاه نخست پوچ و مضحک به نظر میرسه، اما اگر با نگاه دقیق بررسی بشه کاملا غیر منطقی نیست. روزاکروشیان‌ها که همواره به شدت از اسرار خود محافظت می‌کردند، عمدتاً به زبان معما، رمز و تمثیل سخن می‌گفتند و یک شعار داشتند: همه چیز رو بشناس اما خودت رو ناشناخته نگه دار. پرسش‌های پیچیده و گیج کننده بسیاری درباره زندگی انسان و سرنوشت وجود داره که انسان‌ها همواره در پی یافتن پاسخ اونها هستند. آیا زندگی پس از مرگ ادامه داره؟ آیا ذهن و اندیشه مستقل از بدن فیزیکیه؟ آیا انسان‌ها توانایی بالاتر از اون دارن که به طور روزمره ازش استفاده میکنن؟ اگه اینطوره چطور میتونن این توانایی‌ها رو بیدار کنن؟ روزاکروشیان‌ها ریشه‌های خود را در تعالیم باستانی آتلانتیس میدونن، تعالیمی که بعدها به مصریان اولیه منتقل شد. این دانش هم از طریق سنت و هم از طریق نوشته‌ها تا به امروز منتقل شده. فرقه‌ای که امروزه اون رو به نام روزاکروشیان میشناسیم در اروپا و در دوران قرون وسطی بنیانگذاری شد. هدف این فرقه آموزش جنبه‌های اسرارآمیز و باطنی مسیحیت و معرفی علوم و فلسفه رازآلود شرقی به اروپا بود، آن هم به شکلی که برای ذهن غربی قابل درک باشه. روزاکروشیان‌ها همانند فرمیسون‌ها به وجود معمار اعظم هستی باور دارند. با این حال در درک روزاکروشیانی واژه جهان تنها به یک خورشید و سیارات وابسته به آن اشاره دارد. روزاکروشیان‌ها از واژه کیهان برای اشاره به میلیون‌ها جهان که در فضا وجود داره استفاده می‌کنند. فرمانروا و هدایت کننده همه اینا معمار اعظم یا آگاهی مطلقه. اونا باور ندارن که فرمانروای برتر به هر انسانی که درخواست کنه لطف یا امتیاز خاصی میده، بلکه بر این باورن که آگاهی مطلق انسانها رو با توانایی‌ها و قابلیت‌های ذاتی مجهز کرده تا بتونن با استفاده از اون بر مشکلاتی که از نادانی خودشون ناشی میشه غلبه کنن. روزاکروشیان‌ها معتقدند که ارتباط با موجودات برتر امکان پذیره، اما تنها برای کسانی که آگاهی خود رو به سطح بالایی از تکامل رسونده باشند. چنین موجوداتی نیازی ندارن که در جهان فیزیک تجلی پیدا کنند، اما همچنان میتونن با افرادی که از نظر روحی پذیرنده هستن ارتباط برقرار کنند. فضا مملو از موجوداتی با سطوح مختلف آگاهی است. برخی از اونها در قالب جسم فیزیکی متجلی شدن و برخی دیگه هرگز در جسم تجسم نیافتن. روزاکروشیان‌های حقیقی میدونن که این موجودات میتونن به بشر کمک کنن، صرف نظر از اینکه در جسم فیزیکی بودن یا نه. تمام انسان‌ها این پتانسیل رو دارن که آگاهی خود رو تکامل بدن و با موجوداتی برتر ارتباط برقرار کنن. میزان این توانایی به درجه بستگی داره که آگاهی انسان تا اون حد باز شده باشه. روزاکروشیان‌ها باور دارن که ذهن انسان به 3 شیوه عمل میکنه. ذهن عینی بخشی از ذهن که اعمال ارادی ما رو کنترل میکنه و از طریق سیستم عصبی مغزی نخاعی عمل میکنه. این ذهن مسئول افکار، ادراک و خاطرات ماست. ذهن ذهنی یا درونی بخشی از ذهنه که اعمال غیر ارادی رو کنترل میکنه و از طریق سیستم عصبی سمپاتیک عمل میکنه. این ذهن مسئول احساسات، شهود و تمایلات ناخودآگاهمونه. ذهن فوق آگاه بالاترین سطح آگاهی رو داره و پلی بین ذهن عینی و ذهن درونی محسوب میشه. این ذهن مسئول تجربه‌های معنوی، خلاقیت و هدایت درونی ماست. این 3 ذهن در بخش‌های مختلفی از مغز قرار دارن. ذهن عینی در مخ قرار داره، ذهن درونی یا ذهنی در مخچه قرار داره و ذهن فوق آگاه در بسل نخاع جای گرفته. مخ مسئول آگاهی ما نسبت به لحظه حاله. مخچه در تجربیات گذشته در ارتباطه و بسل نخاع گذشته و حال آینده رو در بر میگیره. ذهن فوق آگاه قله و اوج آگاهی انسانه.
ذهن عینی و ذهن درونی بدن و روح رو هدایت میکنن، در حالی که ذهن فوق آگاه کانالیه که از طریق اون روح خودش رو معرفی میکنه. روزا کوروشیانا باور دارن که انسان از 3 بخش تشکیل شده: بدن، ذهن و روح. کلید حل مشکلات زندگی و سرنوشت در درک و پرورش این 3 عنصر و یکی کردن اونها نهفته است. این فرایند پیچیده‌ایه، اما برای کسایی که میخوان زندگی خود را به کامل ترین شکل ممکن تجربه کنن و به پتانسیل واقعی خودشون برسن کاملا ضروریه. 3 ذهن عبارتن از ذهن عینی، ذهن درونی و ذهن فوق آگاه. ذهن عینی ذهن منطقی ماست که برای فکر کردن، تحلیل و تصمیم گیری از آن استفاده میکنیم. ذهن درونی ذهن احساسی ماست که مسئول احساسات، شهود و تمایلات ناخودآگاهمونه. ذهن فوق آگاه بالاترین سطح آگاهیه و پلی میان ذهن عینی، ذهن درونی محسوب میشه. این ذهن مسئول تجربه‌های معنوی، خلاقیت و هدایت درونی ماست. برای پرورش و یکی کردن این 3 ذهن اول باید هر کدوم از اونها رو بشناسیم و کنترل کنیم. این کار میتونه از طریق تمرینایی مانند مراقبه، ذهن آگاهی و تحلیل رویا انجام بشه. وقتی درک مناسبی از هر 3 ذهن پیدا کردیم، میتونیم اونا رو در یک آگاهی واحد و یک پارچه با هم ترکیب کنیم. این فرایند یک پارچه سازی در اصطلاح روزا کوروشیانی کار بزرگ نامیده میشه. این مسیر سفری مادام العمره، اما سفریه که ارزش پیمودن رو داره. زمانی که بتونیم به اختیار خود در هر یک از این 3 مغز عمل کنیم، به موجوداتی واقعا آگاه تبدیل میشیم. در این حالت به خرد و قدرت عظیم ذهن فوق آگاه نیز دسترسی پیدا میکنیم. روزا کوروشیانا باور دارند که کلید کار بزرگ در استفاده صحیح از اراده و در روش کنترل قدرت، مغز و ذهن نهفته است. اراده نیروی محرک پشت تمام تغییرات. این اراده است که به ما اجازه میده توجه خودمون رو متمرکز کنیم، به چالش‌ها غلبه کنیم، به اهداف خودمون دست پیدا کنیم. قدرت نقش اساسی در سلامت جسمی، احساسی و ذهنی ما رو ایفا میکنه. با یادگیری کنترل قدرت میتونیم سلامت خودمون رو بهبود ببخشیم، سطح انرژیمون رو بالا ببریم و عملکرد شناختی خودمون رو ارتقا بدیم. مغز اندام فیزیکیه که از طریق اون آگاهی ما خودش رو بیان میکنه. با یادگیری کنترل مغز میتونیم تمرکز، حافظه و مهارت‌های حل مسئله خودمون رو بهبود بدیم. ذهن مجموع کل افکار، احساسات و تجربیات ماست. با یادگیری کنترل ذهن میتونیم به آرامش درونی، شفافیت اندیشه و ثبات احساسی بیشتری دست پیدا کنیم. روزا کوروشیانا آموزش میدن که کار بزرگ تنها یک سفر شخصی نیست، بلکه راهی برای خدمت به بشریت و بهتر ساختن جهانه. زمانی که انسان بتونه زندگی خود رو در هماهنگی با 3 ذهن پیش ببره، به فرد مهربانتر، فهمیده‌تر و عاشق‌تر تبدیل میشه. در این حالت او به عامل موثر برای ایجاد تغییر در جهان بدل میشه که همون تسلیسه و در بیرون از ما پنهان نیست، بلکه درون ماست و در ساختار فیزیکی وجود ما نهفته است. طبیعت به صورت سه‌گانه عمل میکنه و کار فرد آگاه اینه که توانایی بیدار نشده خود رو با نیروی طبیعت بزرگتر هماهنگ و متحد کنه. با انجام این کار او به راز زندگی و مرگ پی میبره، اینکه در جهان عظیم مرگی وجود نداره، بلکه تنها پیشرفت و گذار از حالتی به حالت دیگه وجود داره. فرد آگاه یاد میگیره که ذهن میتونه خارج از بدن فیزیکی هم وجود داشته باشه و میتونه با موجودات دیگه، چه دارای جسم چه بدون جسم، ارتباط برقرار کنه. برای او زمان به یک توهم تبدیل میشه، چون یاد میگیره تنها دوام و استمرار وجود داره. زندگی بی پایانه در همه جا، از کوچکترین میکروب تا بزرگترین جهان‌ها. زمانی که فرد آگاه توانایی‌هایی که به صورت نهفته در درونش وجود داره به درستی بیدار کنه، دنیایی از آگاهی و قدرت به روی ذهن او باز میشه. او یاد میگیره که میتونه به صورت آگاهانه تغییرات رو در درون و بیرون خود مطابق با خواسته و ارادهش ایجاد کنه. مسیر این بیداری آسون نیست، اما برای کسایی که میخوان آموزش تمرینات لازم رو یاد بگیرن کاملا ممکنه.
این ویدیو برای کسایی ساخته شده که به قدرت دانش پنهان ایمان دارن و میخوان درباره مغز خودشون و پتانسیل عظیمی که در آن نهفته است دسترسی پیدا کنن. آنچه در جستجوی آنی و اگر میخوای درباره دانش پنهان بیشتر بدونی، ویدیوی بعدی دقیقاً به همون موضوع اشاره میکنه.